سلام دوستان عزیزم، به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. ویدیوی امروز در مورد طرز درست کردن ماست خونگی و 100% طبیعی هست. برای درست کردن یه ماست خوشمزه و غلیظ بدون نیاز به آرد و نشاسته، پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینید و از درست کردنش لذت ببرید. برای درست کردن یه ماست سنتی خوب شیر پرچرب لازم داریم که میتونیم از شیر پاستوریزه یا محلی استفاده کنیم. من از شیر محلی استفاده میکنم. اگر شما میخواهید از شیر پاستوریزه استفاده کنید، حتما شیر پاستوریزه پرچرب تهیه کنید. برای درست کردن ماست من 2 لیتر شیر رو داخل قابلمه ریختم و الان حرارت رو زیاد میکنم تا شیر به جوش بیاد. قابلمه‌ای که استفاده میکنیم باید گنجایش شیر رو داشته باشه و یه مقدار هم بزرگتر باشه که شیر راحت بتونه بجوشه. شیر رو که روی حرارت گذاشتیم گاهی شیر رو هم میزنیم که ته نگیره، ولی نیازی نیست که مدام هم بزنیم. وقتی شیر نزدیک شد به دمای جوش بالا سرش باشید و حواستون باشه که سر نره. شیر که به جوش اومد حرارت رو کم میکنیم و اجازه میدیم به مدت 10 دقیقه شیر بجوشه. توی این مدت گاهی شیر رو هم میزنیم ولی نیازی نیست که مدام این کار رو انجام بدیم. حالا میذاریم شیر به مدت 10 دقیقه با حرارت کم بجوشه. رویه‌ای که روی سطح شیر موقع جوشیدن به وجود میاد هم بزنید تا با شیر مخلوط بشه و حرارت کافی ببینه، مخصوصا اگر شیرتون محلی هست. اگر حین جوشیدن شیر کف قابلمه حالت ته‌دیگی پیدا کرد، هم زدنتون سطحی باشه و کف قابلمه رو جدا نکنید که وارد شیر بشه و بعد مجبور بشین شیر رو صاف کنید. بعد از 10 دقیقه حرارت رو خاموش میکنیم و شیر رو به ظرفی که میخوایم داخلش ماست درست کنیم منتقل میکنیم. دقت کنید شیر رو به محض اینکه از روی حرارت برداشتید به ظرف منتقل کنید و بهترین ظرف برای تهیه ماست ظرف‌های شیشه‌ای یا سفالی هستند. روی یه سطح صاف یه پتوی گرم و تمیز پهن می‌کنیم. ظرفی رو که قرار ماست توش درست کنیم وسط پتو قرار میدیم. نکته‌ای که هست اینه که از این زمان به بعد ظرفی رو که داخلش ماست درست می‌کنیم و نباید تکون بدیم. پس دقت کنید جایی رو که برای درست کردن و گذاشتن ظرف ماست انتخاب می‌کنید جایی باشه که دیگه ظرف رو از اونجا تکون ندید تا ماست درست بشه. حالا اجازه میدیم شیر یه مقدار در دمای اتاق خنک بشه. یه مقدار که شیر خنک شد باید دمای شیر رو چک کنیم. این مرحله بسیار بسیار مهمی هست، چون اگر مایه ماست رو خیلی دیر یا خیلی زود به شیر اضافه کنیم ممکنه ماست خوبی به ما نده. چک کردن اینکه آیا شیر آماده برای مخلوط کردن مایه ماست هست یا نه با این روشی که در ادامه توضیح میدم بسیار راحته. به این شکل که دستمون رو میشوریم و انگشت کوچیکمون رو داخل شیر فرو میکنیم و تا 8 ثانیه صبر میکنیم. در آخر 8 ثانیه انگشت ما کمی باید احساس سوختن رو حس کنه. اگر این احساس به ما دست بده شیر آماده برای مخلوط کردن با مایه ماست هست. برای شمردن 8 ثانیه هم از 1001 تا 1008 رو باید بشماریم. دقت کنید انگشتتون رو از کنار ظرف داخل شیر فرو کنید که رویه شیر به هم نخوره. یکی از دلایل آب انداختن ماست این هست که زمانی که شیر بیش از حد داغ هست مایه ماست رو بهش اضافه کنیم. نکته مهم بعدی در رابطه با مایه ماست هست. دمای مایه ماست باید دمای اتاق باشه و نباید مستقیم از داخل یخچال مایه ماست رو به صورت سرد با شیر مخلوط کنیم. پس اول دمای مایه ماست باید به دمای اتاق برسه و بعد با شیر مخلوط کنیم. برای هر لیتر شیر 1 قاشق غذاخوری پر ماست به عنوان مایه ماست کافیه. پس من برای 2 لیتر شیر 2 قاشق غذاخوری پر ماست استفاده می کنم.
ماست رو هم میزنم تا یک دست بشه و به جای اینکه ماست رو مستقیم داخل شیر مخلوط کنم، مقداری از شیر رو داخل ماست میریزم و مخلوط میکنم و بعد مایه شیر و ماست رو داخل کل شیر مخلوط میکنم. مقدار شیری که به ماست اضافه میکنیم تقریبا هم اندازه با ماست هست. من 3 قاشق غذاخوری شیر رو با ماست مخلوط میکنم و این شیر از بقیه شیری هست که جوشوندم و داخل ظرف ریختم. حالا باید دقت کنیم که این رویه‌ای که شیر بسته به هم نخوره و مخلوط ماست و شیر رو به آرومی از کنار ظرف میریزیم که رویه ماست خراب نشه. وقتی مایه رو زدیم، قاشق رو آهسته از کنار ظرف میبریم داخل و از زیر یک کم مخلوطش میکنیم که مایه ماستمون با همه قسمت ها مخلوط بشه. خیلی کم هم میزنیم، زیاد نیاز به هم زدن نداره. الان زمانی هست که باید در ظرف رو بپوشونیم. ما مستقیم در ظرف رو روش نمیذاریم چون ممکنه عرق کنه و آب برگرده داخل ماست و کیفیت ماستمون افت پیدا کنه. از یه حوله تمیز یا پارچه استفاده می‌کنیم و روی ظرف ماست قرار میدیم. در ظرف رو روی حوله میذاریم و پتویی که قبلا زیر ظرف پهن کرده بودیم و به آرومی دور ظرف ماست میپیچیم و اجازه میدیم حدود 7-8 ساعت در دمای اتاق بمونه و به هیچ عنوان تکونش نمیدیم چون انتقال باعث میشه افت کیفیت پیدا کنه و ماست آب بندازه. در واقع ما باید کاری کنیم که گرمای شیر زود خارج نشه. هرچی که ما این گرما رو طولانی تر توی ظرف حفظ کنیم، ماستمون بهتر و خوشمزه تر میشه. بعد از حدود 7-8 ساعت پوشش ماست رو باز میکنیم و در ظرف ماست رو بر میداریم. ببینیم ماستمون چطور شده. همینطور که در تصویر مشاهده میکنید ماست ما کاملا بسته و رویه بسیار خوبی تشکیل شده. حالا با در باز به مدت 24 ساعت داخل یخچال قرار میدیم. دقت کنید ماست رو با احتیاط و به آرومی به یخچال منتقل کنید. بعد از 24 ساعت ماست کاملا آماده مصرف هست و میتونید از مزه بسیار عالی این ماست تازه لذت ببرید. ماست حداقل باید 24 ساعت توی یخچال بمونه تا کاملا سفت و قالبی بشه. اگر زودتر از 24 ساعت قاشق به ماستتون بزنید و بخواین استفاده کنید دیگه ماستتون خوب سفت نمیشه. بعد از 24 ساعت بریم سراغ ماستمون. فوق‌العاده است، چه ماستی شده. ببینید چه رویه‌ای بسته. ببینید چقدر سفت و غلیظه. ظرف رو که کج میکنم اصلا نمیریزه. این ماست فوق‌العاده با کیفیت و خوشمزه است. همینطور که مشاهده میکنید قاشق که توی ماست میزنیم جای قاشق توی ماست میمونه. به همین راحتی و با رعایت کردن چند تا نکته کلیدی یه ماست خونگی کاملا سنتی و خوشمزه بدون اضافه کردن آرد نشاسته و یا شیر خشک درست کردیم. امیدوارم شما هم این ماست فوق‌العاده خوشمزه و تازه رو درست کنید و از مزه بسیار عالی اون لذت ببرید. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.